آخ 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 دیدی این دایرکت چقدر داره اذیت میکنه، چقدر مشتری داری از دست میدی، چقدر داره وقتت گرفته میشه. کسی بهت نمیتونه دایرکت بده. بعضیا شاید یک روز دایرکتشون بسته بشه میلیون ها تومان ضرر بخورن و نتونن جواب مشتری بدن و باعث بی‌اعتمادی میشه. افراد نمیتونن باشون در ارتباط باشن و هزار تا اتفاق دیگه میتونه براشون بیفته. اگر که مشکل دایرکت داری این ویدیو رو تا انتها ببین. یه متد و روش جدید میخوام بگم که بتونی مشکل دایرکت رو برطرف. خب اول از همه شما اگر که میخواید مشکل دایرکتتون حل بشه برید داخل اپلیکیشنتون ببینید که تنظیمات مسیجتون و دایرکتتون آیا درسته. ما خیلی از دوستانی که بهمون مراجعه میکنن و مشکل دایرکت دارن بهش میگم آقا برو این قسمت چک کن، تو چند تیک رو اشتباه زدی، تنظیماتت اشتباه شده به هر دلیلی. یکی اومده داخل اکانت این کارو کرده، خودت حواست نبوده یا هر چیزی دیگه باعث میشه که شما تنظیمات دایرکتتون خراب بشه. مثلا یکی از اون تنظیمات اینه که تا وقتی شخصی شما رو فالو نداشته باشه نمیتونه به شما دایرکت بده. یکی از اون تنظیمات اینه که تا وقتی شما اون شخص رو فالو نداشته باشه نمیتونه بهتون پیام بده و این تنظیماتی که باعث میشه که دایرکتتون بسته بشه. یکی از مواردش اینه. بعضی وقتا هم که این رو دریافت می‌کنیم که میگه اصلا هیچ کس نمیتونه به این اکانت دایرکت بده. اون رو هم بهتون میگم. اول بریم تو قسمت ستینگ این تنظیمات رو چک کنم بهتون میگم که درستش چی هستش. اینا رو ست کنید. اگر که این نبود اوکی بود براتون بعدش برید تو قسمت دایرکت و اون کاری که بهتون میگم متدی که بهتون میگم رو انجام بدید. اون متنی که بهتون میگم رو ارسال کنید. تو ریپورت پرابلم هم نیست. خب ابتدا وارد قسمت ستینگ اند پرایوسی تون میشید. یه منوی همبرگری هستش بالا سمت راست برای هر اکانت اینستاگرام هست و شما میتونید بهش دسترسی داشته باشید. وارد این قسمت میشین و اسکرول میکنیم میایم به سمت پایین مسیجز اند استوری ریپلایز. روی این گزینه که عکس دایرکت هم داره روش لمس میکنید. مسیج کنترلز میاین این قسمت ببینید چیزهایی که اینجا دارم بهتون میگم دقیقاً با تنظیماتون همین شکلی باشه. میتونید اسکرین بگیریم ببرین چک کنید یا میتونید همین الان گوشیتون رو باز کنید و این موارد رو چک کنید. ببین اولین گزینه میگه your followers on Instagram، میگه که فالوورهای شما، یعنی شما میتونید تنظیم کنید. میگه که کسایی که شما رو فالو دارن تنظیمات دایرکتشون به چه صورت باشه، به چه نحوی میتونن به شما دایرکت بدن. اولیش که مسیج ریکوست، یعنی که به شما یه ریکوست میدن، شما اگه دوست داشتین اکسپت میکنین و جواب میدین که برای همتون ملموس هست این نحو دایرکت. مورد بعدی میگه don't receive request، یعنی کسی نمیتونه، فالوورای خودم هم نمیتونن به من پیام بدن. این رو اگه روشن گذاشته باشی کسی نمیتونه بهت پیام بده، مراقب باش. منظورم don't upgrade. و حتما باید رو گزینه اول باشه مسیج ریکوست. اوکی. مورد بعدی others on Instagram، یعنی که اولیش میگه delivery request to، اولیش میگه که کسایی که شما رو اصلا فالو ندارن خب و میخوام بهتون دایرکت بدن اون به چه نحویه. اولیش میگه اونا هم میتونن مسیج ریکوست بفرستن، برای من دایرکت بفرستن و من جوابشون رو بدم، همون حالت اکسپت و اون حالتی که بهتون گفتم. دومی هم میگه که don't receive request، یعنی که هیچ کس به من نمیتونه دایرکت بده. اولی شما میتونید تنظیم کنی که فقط بتونه، اگه این تیک بزنی، تیک پایینش رو بزنی، فقط کسایی که شما رو فالو دارن میتونن به شما دایرکت بدن. اگر که اون رو تیک نزنی این رو تیک بزنی، کسایی که فالوتون دارن نمیتونن دایرکت بدن، کسایی که فالوتون ندارن میتونن دایرکت بدن. هر دو صورت شما باید گزینه اول رو داشته باشین، یعنی مسیج ریکوست باشه. کسایی که بار اول میخوام بهتون پیام بدن باید از این گزینه استفاده کنن. اینجا یه پرانتز باز کنم برای یه راه حل فعلا کوتاه مدت بهتون بدم برای کسایی که دایرکتشون مشکل داره. داخل استوریاتون زمانی که دایرکتتون به مشکل خورده اعلام کنید که من دایرکتم به مشکل خورده، همینجا برای من ریپلای کنید. استوری ریپلای شما میتونید انجام بدین و افراد میتونن حتی اگه دایرکتتون بسته باشه
ریپلای استوریتون رو کنن و باهاتون در ارتباط باشن. اولین پیام رو اگه بدن دیگه میتونن باهاتون در ارتباط باشن. این یه پرانتز بود. حالا اینا رو دیدین اوکیه، تنظیمات دایرکتتون مشکلی نداره. میخوایم بریم داخل متدی که میخوام بهتون بگم. یعنی این ارور رو دارین دریافت کنین هیچ کی نمیتونه به من دایرکت بده، چه اونایی که منو فالو دارن چه اونایی که منو فالو ندارن. به چه نحویه؟ وارد قسمت setting and privacy تون میشین، setting and activity، میان انتهای صفحه قسمت help رو باز میکنید، help center رو روش لمس میکنید و منتظر میمونید که لود بشه صفحه. توی این قسمت سرچش، search help article، سرچ میکنید messages خب، و اولین گزینه send a message to someone in Instagram. این یک مقاله‌ای هستش که شما اومده توضیح داده چجوری میتونید به یه شخصی داخل این اینستاگرام پیام بدی. شما اینو اسکرول کنید میایم پایین، یه قسمتی هستش was this helpful، میگه که این بهت کمک کرد، شما میزنید نو. اوکی، آدر رو میزنید، اون گزینه‌اش رو انتخاب میکنید، یه باکسی براتون باز میشه که میتونید مواردی که مشکل دارید رو اینجا ارسال کنید براشون. اینجا ما ترنسلیت رو باز میکنیم، بهتون گفتم چجوری این کار رو انجام بدید. ترنسلیت رو باز میکنیم، میذاریم رو فارسی، اینجا شدش فارسی به انگلیسی. این متنی که براتون اینجا دارم می‌نویسم خودتون ترجمهش کنید و اونجا واردش کنید. سلام اینستاگرام، دایرکت من، دایرکت ننویسیم چون این خوب ترجمه نمیشه، قسمت مسیج من به مشکل خورده و کسی نمیتونه به من پیامی ارسال کنه لطفاً اکانت من رو بررسی کنید و مشکلش رو حل کنید. اینجا من ترنسلیت رو میزنم و این چیزی که من گفتم اینجا کاملا برای من ترجمه شد در سریع ترین زمان ممکن. خب یه پایین میزنم یه بالا میزنم، اینجا می نویسم یوزرنیم یا میتونید بنویسید مای یوزرنیم، یه ادساین میزنید و مثلا میتونید میسم آندرلاین دات می آندرلاین دات یا آندرلاین هم آخرش داریم و اینجوری شما میتونید برای این اینستاگرام ریپورت پرابلم بفرستین. ریپورت پرابلم که نیست، این یه متدیه که به قولن بهتر از ریپورت پرابلم براتون عمل میکنه. این رو اینجا میتونید شما سابمیت کنید، یوزرنیمتون می‌نویسید و سابمیت رو میذارید، براشون ارسال میشه. معمولا تا 48 ساعت این مورد بررسی میشه. تا 48 ساعت منتظر بمونید. اگر که مشکلتون برطرف شد که خدا رو شکر بیاین کامنت بزنید بر ما و اعلام رضایت کنید و ما را دعا کنید. کامنت هم نذاشتین. اگر هم که نشد داخل تلگرام باز با ما در تماس بشین تا دوستان کمکتون کنن که این موارد براتون برطرفش رو درست بشه. امیدوارم که هر جا که هستید حال دلتون عالی باشه. ویدیو رو دوست داشتی لایک کن، نظری داشتی کامنت کن و کانال ما رو سابسکرایب کن که کلی محتوای جذاب براتون قرار میدیم، هم قدیم براتون قرار دادیم همین که جدید میخوایم براتون بذاریم و قطعا به درتون بخوره کانال ما. ارادت دارم، شب و روزتون بخیر.